بالا خاتون کیست؟ روحی 1399. در این ویدیو میپردازیم به زندگی نامه بالا خاتون، بازیگر سریال عثمان. بالا خاتون کیست؟ نام اصلی وی اوزگه تورور می باشد. وی بازیگر و مدل ترکی هست که در سال 1998 در شهر استانبول ترکیه تولد شده. اوزگه تورور علاقه زیادی به بازیگری داشت. با وجود اینکه وی مدل بود، در سال 2019 وارد دنیای هنر و سینما شد. وقتی که خواستن در ادامه سریال طغرل سریال عثمان را نیز به نشر بسپارد، در اینجا اوزگه در نقش بالا خاتون ظاهر شد که این سریال یکی از معروفترین سریال ها در ترکیه، افغانستان، هند، پاکستان و افریقا شد. اوزگه در زندگی شخصی خود عاشق عکاسی، سفر کردن، استراحت، گوش دادن به موسیقی و خریداری هست. اوزگه مجرد هست و تا حالا ازدواج نکرده است و فعلا در ازمیر ترکیه با فامیلش زندگی میکند. اوزگه تورور زیاد خوش دارد در دنیای مجازی باشد. وی در صفحه اینستاگرامش بیشتر از 100,000 فالوورز دارد و حالا همگی اوزگه تورور را به نام بالا خاتون میشناسند. د افغانستان نړۍ او سیمې د مهمو خبرونو، پیښو او جریانونو په اړه د تازه، پر وخت او دقیقو خبرونو لپاره د روحي ویبپاڼې د یوټیوب چینل لایک او سبسکرایب کړئ ترڅو زموږ نوي او تازه ویډیوګانې پر وخت درته ورسیږي.